از نسخه های سانسور شده کله هرمی تا مکان های واقعی که بازی ازشون الهام گرفته. در این ویدیو به سراغ حقایقی ناگفته و جذاب از سایلنت هیل 2، این شاهکار بی‌نظیر دنیای بازی های ویدیویی رفتیم. سلام، اینجا بازی پلاته و امروز با شماییم با 20 فکت جالب درباره بازی سایلنت هیل 2. راستی با سابسکرایب کردن کانال و لایک کردن ویدیوها کمک زیادی به بهتر دیده شدنمون میکنین. تو زندان، تو دستشویی زنونه، اگه در یکی از دستشویی ها رو بزنین و بعدش برین، یهو ممکنه صدای جیغ یه زن که میفته زمین رو بشنوین. در ابتدای سایلنت هیل 2 جیمز رو میبینیم که داره از دور به دریاچه تولوکا نگاه میکنه. تصویری که میبینیم و به عنوان پس زمینه دریاچه تولوکا استفاده شده در واقع یه عکس ویرایش شده از دریاچه درون واتر تو انگلستانه. حتی بعضی از طرفدارا میرن اونجا و عکس میگیرن و تو کامیونیتی های سایلنت هیل پستش میکنن. پمپ بنزین تکسن که نزدیک سالن بولینگ و پارک روزواتر دیده میشه، توی یکی از قسمت‌های سیمپسون ها هم دیده میشه. شاید یه تصادف باشه، ولی دیدن این پمپ بنزین توی سیمپسون ها خیلی عجیبه. تو پایان ریبرس یا تولد دوباره، جیمز از کنار یه جزیره کوچیک رد میشه که به نظر یه ساختمون درونش قرار داره. اگه دوربین رو هک کنیم و به درون جزیره ببرین، میبینین که یه کلیسا تو جزیره قرار داره. البته این کلیسا به صورت عادی قابل دسترس نیست. تو تریلر سایلنت هیل 2 یه صحنه‌ای وجود داره که کله هرمی داره یه پرستار رو زمین میکشه. این صحنه قرار بود یه جایی تو خود بازی سایلنت هیل 2 بیاد، ولی ظاهراً سانسور شده. یه انیمیشن کوتاه 3 دقیقه‌ای به اسم فوکورو که به معنی کیف یا کیسه تو زبان ژاپنی منتشر شد. این انیمیشن یه جورای آزاردهنده و سورئاله و توش یه سری از هیولاهای معروف بازی سایلنت هیل 2 رو می‌بینیم، مثلا پیرامید هد و اون دشمنای بی‌دست. شخصیت اصلی داستان، زنی به نام فوکورو، با این هیولاها تو یه سری وضعیت‌های گرافیکی و آزاردهنده تعامل داره. تو این انیمیشن یه سری هیولاهای دیگه هم هستن که تو نسخه نهایی بازی سایلنت هیل 2 نیومدن. اینا رو میتونید تو اسکچ‌های اولیه بازی ببینین. این انیمیشن داستان خاصی نداره و فقط یه سری صحنه‌های وحشتناک و گرافیکی داره که با یه سری تصاویر سورئال ترکیب شدن. به گفته ماساهیرو ایتو، طراح اکثر قسمت‌های این انیمیشن، فوکورو یه جور تصور ذهنی از رحم مادر به صورت انتزاعیه. جیمز، یعنی شخصیت اصلی بازی، اسم کله هرمی یا پیرامید هد رو هیچ وقت توی سایلنت هیل 2 به زبون نمیاره. یعنی ما صداشو نمیشنویم که بگه پیرامید هد. تو کاتسین جیمز و ادی بهش میگه رد پیرامید تینگ یا چیز هرمی قرمز. جالبه که اگه بازیکن بعد از باس فایت با 2 تا کله هرمی بررسیشون کنه، تو توضیحاتی که نوشته میشه جیمز بهشون میگه پیرامید هد یا کله هرمی. نکته جالب اینه که اسم کله هرمی توی توضیحات تخم مرغ‌هایی که بعد از مبارزه با 2 تا کله هرمی برمیدارین و همچنین توی توضیحات اون قمه بزرگ که توسط کله هرمی حمل میشد و بعداً پیداش میکردین هم نوشته شده. توی یه آرت ورک غیر رسمی از بازی سایلنت هیل 2، جیمز ساندرلند رو با یه هیکل ورزشکاری و سیکس پک میبینیم که یه مش زامبی یا دیمن دارن لباساشو پاره میکنن. این آرت ورک غیر رسمی توی یه مجله پلی استیشن در جون 2001 برای تبلیغ بازی سایلنت هیل 2 استفاده شده بوده. توی سایلنت هیل 2 دشمنایی که به شکل مانکن هستن خیلی شبیه طراحی مانکن‌های هنرمند لهستانی الاصل، یعنی هانس بلمر هستن. تو قسمت زندان بازی یه عکس دیده میشه. حالا اگه دقیق به این عکس نگاه کنیم، میبینیم که یه جسد با لباسهایی که خیلی شبیه لباسهای جیمز رو میز ولو شده. شاید یه جور اشاره به سرنوشت جیمز باشه، یا شاید هم یه راز مخفی تو بازی. سال 2015 تو ژاپن یه بازی پکی اسلات یا همون آرکید ژاپنی به اسم سایلنت هیل از روی بازی سایلنت هیل 2 بیرون اومد. این بازی یه سری تفاوت با خود بازی داشت. تو نسخه پکی اسلات، جیمز و ماریا به یه بار محلی میرن که یه بارتندر یا پیشخواندار خاص داره. یه هیولای جدیدم به اسم چریت یا عرابه اضافه شده که تو بازی اصلی وجود نداشت. در یه برهه‌ای کونامی سورس کد یا کد منبع سایلنت هیل 2 رو گم کرد. به همین خاطر بود که مجموعه سایلنت هیل HD کالکشن کلی مشکل فنی داشت. به خاطر این دردسر مجبور شدن از تنها سورس کدی که در دسترسشون بود استفاده کنن که یه نسخه بتای استفاده نشده از سایلنت هیل 2 بود.
سایلنت هیل 2 از روی رمان جنایت و مکافات داستایوفسکی ساخته شده. تو این رمان هم مثل بازی شخصیت اصلی یعنی راسکولنیکوف دچار عذاب وجدان و دوراهی‌های اخلاقی میشه. تو داستان اون یه پیرزن رو میکشه و بعدش با عذاب وجدان دست و پنجه نرم میکنه و با وحشت ابدی و عواقب بیرونی کارش روبرو میشه. خیلی از مکانهایی که تو شهر میبینین از یه شهر واقعی الهام گرفته شدن، یعنی شهر سان برونو که تو کالیفرنیا قرار داره. مثلا بار نوئل تو سان برونو، حتی بعضی از طرفدارا برای بازدید به اونجا میرن و تو کامیونیتی های سایلنت هیل پستش میکنن. سایلنت هیل 2 یه پروژه 2 ساله بود که تو توکیوی ژاپن ساخته شد. بیشتر از 50 نفر رو پروژه کار میکردن. حتی با اینکه سایلنت هیل 1 خیلی خوب فروخته بود و بیشتر از 1 میلیون نسخه ازش به فروش رفته بود، تیم سازنده سایلنت هیل 2 میخواستن با این نسخه بازی‌های سایلنت هیل رو تو ژانر وحشت یه قدم دیگه جلو ببرن. ماساهی سوبویاما، کارگردان هنری سایلنت هیل 2، توی مصاحبه درباره اینکه چطوری تونستن جو بازی رو به خوبی منتقل کنن اینجوری گفت: ما می‌خواستیم یه دنیایی بسازیم که هم بازیکن‌ها رو بترسونه و هم با یه جو مرموز جذبشون کنه. تو اکثر بازی‌های سایلنت هیل هیچ وقت به طور واضح و قطعی به بازیکن گفته نمیشه که هر کدوم از بازی‌ها تو چه دوره زمانی اتفاق میافتن. اما اگه بخوایم به حرف‌های ماساهیرو ایتو، طراح معروف بازی سایلنت هیل استناد کنیم، میتونیم بفهمیم که اتفاقات سایلنت هیل 2 تو اواخر دهه 70 میلادی یا اوایل دهه 80 میگذره. شاید کاملا تصادفی باشه، ولی جالبه که ماری شپرد یعنی همسر جیمز ساندرلند تو بازی سایلنت هیل 2 یه جورایی با خانواده شپرد سایلنت هیل هوم کامینگ مرتبطه، یا شاید هم فامیله. مشهورترین عضو این خانواده تو بازی سایلنت هیل هوم کامینگ الکس شپرده. توی یه مصاحبه از تهیه کننده سایلنت هیل هوم کامینگ درباره ارتباط بین این دو شخصیت سوال کردن. خودش هم زیاد مطمئن نبود، ولی فکر میکرد این شباهت فامیلی تصادفی باشه. یه دایری مربوط به بازی سایلنت هیل هوم کامینگ وجود داره که توش ماری شپرد دیده میشه و الکس شپرد یعنی شخصیت اصلی بازی سایلنت هیل هوم کامینگ از خودش میپرسه که آیا ماری با من فامیله؟ وقتی جیمز توی هتل لیک ویو نامه ماری به لورا را از لورا میگیره، توی نسخه اولیه بازی صدای ماری رو میشنیدیم که داشت نامه رو برای لورا میخوند، اما به دلایل نامعلومی این بخش از نسخه نهایی بازی حذف شد و دیگه رو نامه صدای ماری شنیده نمیشد. My dearest Laura, I'm leaving this letter with Rachel to give to you after I'm gone. قبل از شروع ساخت سایلنت هیل 2 یه دموی کوتاه توسط تیم سایلنت ساخته شده بود تا به کنامی پیشرفت قابل توجه سخت افزاری پلی استیشن 2 رو نشون بده. تو این دمو سیبل بنت یعنی همون پلیس سایلنت هیل 1 رو میبینیم که داره توی کافه قدم میزنه. بعد از اینکه جیمز با اولین دشمن تو بازی روبرو میشه و با یه تخته چوبی که پیدا میکنه اونو میکشه، در ادامه یه رادیو پیدا میکنه. از رادیو صدای بریده ماری یعنی همسرش به گوش میرسه که انگار داره میگه جیمز من اینجام، بیا پیشم جیمز، چرا منو کشتی جیمز. این صدا رو میشه به طور کامل توی یه نسخه پیش از انتشار سایلنت هیل 2 که از دیسک بازی استخراج شده گوش کرد. I'm here. Come to me. James, I'm waiting for you. Why did you kill me? یکی از معروفترین قسمت‌های بازی سایلنت هیل 2 اونجایی که جیمز نوار ویدیویی توی هتل رو تماشا میکنه و مشخص میشه که خودش ماری یعنی همسرش رو کشته. تو نسخه‌های اولیه یه صدای ضبط شده هم روی ویدیو بود که میشد جیغ و فریاد ماری رو از ترس و وحشت موقع خفه شدن توسط جیمز شنید، اما توی نسخه نهایی بازی این صدا رو حذف کردن. I'm here for you, James. See? I'm real. In my restless dreams, I see that town, Silent Hill. You promised you'd take me there again someday, but you never did.
I'm alone there now.